بسم الله الرحمن الرحیم. داملای محترم، با سوال من جواب دهید. کسانی که نماز فرض است نمیخوانند، ختم قرآن کردن حقوق دارند؟ یعنی کسی که نماز نمیخواند لیکن در ختم هایی که ختم قرآن میکنیم، آیا در آنها اشتراک کردن اینها جایز است یا نه؟ ترمذی میگوید لا يرون شيئا من الاعمال تركه كفر من الاعمال الصلاة. لا يرون اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم، صحابه پیغمبر خدا در ترک هیچ چیز میگوید آدم کافر نمیگفتند، مگر در ترک نماز آدم کافر میگفتند. اصحاب پیغمبر خدا همگی اتفاق بر این بودند که کسی که اگر نماز نمیخواند او را حکم به کفر میدادند. ما در باب نماز به فکر صحبت ها داشتیم، لکن آدمی که نماز نمیخواند، حالان که برای قپیدن قرآن جایز نیست، برای چگونه مثال ختم قرآن میکند؟ یک سوال عجیبی هست، مثل که یک زمان مردم از هندوستان برای زیارت حضرت امیرجان آمده بودند، مولوی های کلان آمده بودند. وقتی ما نزد اونها رفتیم، اونها با زبان عربی صحبت میکردند. وقتی اینجا برادرها سوالشون کردند که ماه رمضان بود، گفتند یک قسم مردم ما روزه میگیره ولکن نماز نمیخواند، آیا روزه اونها درست است؟ اونها حیرت دماندند که نخواه آدم بی نماز روزه بگیرد. حال روزه برای آدم مسلمان است، آدمی که نماز نخواند روزه برای چی فایده دارد؟ از این خاطر آدمی که نماز ندارد و چگونه ختم قرآن میکند؟ در پاره 29 از قرآن والله اعلم سوره قلم است، ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. جنتی ها از دوزخی ها میپرسیدند ای مردم دوزخی، آیا چرا شما دوزخی شدین؟ اونا چی میگفتند؟ لم نکن من المصلین، ما در دنیا از جمله نمازخوانها نبودیم، ما به سبب آنه که نماز نداشتیم، عبادت خدا را که نمیکردیم، امروز وارد دوزخ شدیم. اینا البته در دنیا هم روسیا هستند، در آخرت هم دوزخ هم جای اینا هست. کسی که نماز نمیخواند، کسی نماز نمیخواند میگوید مسلمان هستم، مثل همونی هست که در تمام فحش و فحشا حاضر است، میگه دل من تازه است. برای آدم بی نماز هیچ حاجت نیست در ختم قرآن نشستن، بلکه حرکت کند که از دنیا با نماز بگذرد. السلام علیکم بابای داملا، از شما التماس سوالهای ما را جواب گردانید. سوال: من مرغ نان دادم، گفتن اوبال است، آیا نان هم یک نعمت الهی است؟ احترام کردن هر یک نعمت الهی هم برای ما و شما ضرور است. هر نعمتی را که ما و شما میخوریم، خواه نان است، خواه از کدام نوع خوردنی که نباشد، البته نعمت الهی که شد، او را باید که ما و شما چیکار کنیم؟ شکر و سپاس کنیم، از جانب خداوند بدانیم و به احترام اونها برسیم. لکن نان دادن مثال در مرغ ممکن که سببش همین باشد که مرغ که مثال جانوری هست که همون نان هر طرف میپرتاید، تیت میکند، ممکن از همین خاطر البته گفته باشند اوبال است. لکن ما و شما گاو میتیم، سگ میتیم، اوبال نیست. مثال در مرغ دادن چی جای اوبال است؟ مادامی از ما و شما زیاتی باشد، مادامی که مثال او را خورده که نشود، دادن در مرغ است، در سگ است، در گاو است، هیچی اوبالی هم نداره. آخه چی اوبال است؟ السلام علیکم داملای محترم، آیا سیر یا پیاز را خوری به مسجد آمدن جایز است یا نه؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بر ما و شما میگوید
من اکل البصل و الثوم و الکراث، هر کسی که اگر سیر میخورد یا پیاز میخورد یا مثل همینها یگان چیزهایی که بویهای ناخوب دارد، مثل پودینه است، مثل ترب است، اینا چیزهایی هستند که بویناک هستند. رسول اکرم چی گفتند؟ فلا یقربن مسجدنا، بر مسجد ما نزدیک نشوند. برای چی؟ فإن الملائکه تتعزى مما یتعزى ابن آدم، زیرا اینکه ملائکه های خداوند آزار می‌یابند از آن چیزی که فرزند آدم هم آزار بیابد. مثال وقتی که در پهلوی ما کسی نشیند که اگر سیر خورده باشد یا پیاز، وجودی و البته بوی میکند. وقتی که بوی کرد آدمی در پهلوش نشستگی البته آزار می‌یابد. یعنی مادامی که فرزند آدم که از بوی آدم آزار یافت، ملائکه های خدا به طریق اولا از اون آزار می‌یابند. از این خاطر پیغمبر خدا گفتن به مسجد ما نزدیک نشود کسی که اگر این چیزهای بویناک میخورند. اینا حلال هستند، حرام نیستند، لکن وقتی معین دارند. پیش از آمدن مسجد شما اینها را نخورید. در اساس این در یوسف قرضاوی هم چندین مسئله های دیگر را استنباط کردند. حتی که مثال در روز جمعه وقتی ما و شما میاییم، در این هم حدیث پیغمبر خداست، باید که وجود ما و شما پاکیزه باشد، باید که بدنهای ما و شما شسته باشد، لباسهای پاکیزه را پوشیم، بهترین لباسی که داریم همون برای روز جمعه پوشیم و خوشبویی داشته باشیم، خوشبویی استفاده کنیم تا که در پهلوی ما بودگی برادرها از چیکار کنن؟ از بوی ما و شما راحت کنن. همه حالت در نماز و بیرون از نماز پاکیزگی برای همه ما و شما شرط است. السلام علیکم دامنای عزیز. سگ بلوچک میکشد، چی خاصیت دارد؟ آدمان میگویند که خاصیت بیزیب دارد. خواهش میکنم که به ما فهمونید. راستی بار در حدیث ها دیدیم که وقتی اگر خر هنگس میزند، پیغمبر خدا گفتند که شما لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم بگویید و سوی خدای خود پناه طلب کنید، زیرا که خر شیطان دیده آواز میزند. لیکن در بلوچوکی سگ راستی بار من ندیدم چیزی در حدیث و فکر میکنم که خاصیت بیزیب داشتن شما هم قدر بفهمین که خداوند در قرآن میگوید و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله. هر مصیبت، هر خاصیتی بد است، بیزیب است، خوب است به سر شما میآید، همه از جانب الهی میآید. فقط و فقط هر چیزی که میبینید شما از خدا ببینید. کل شیء بالقدر، همه چیز به تقدیر الهی است. سگ بلوچک میکشد و ما و شما باز یک عادت دیگر هم داریم که اگر بوم از چیزی هست بالای خانه کدام ما و شما نشیند، میگفتیم چغز است، میگفتیم که از این خانه کسی هلاک میشود. بیاییم که حتی چنان یک عقیده های پوسیدگی داشتیم که حتی چهارمغزی که از خانه بلند میشید میگفتیم صاحب خانه را هلاک میکند. باور که همین چیزا در یاد ما هستند و حتی آدمی را در یاد داریم که همون چهارمغز کلان بریدن برای که صاحب خانه را چکار میکند؟ هلاک میکرد است. اینا در شما باور نکنید. امروز همین عقیده ها در وجود ما و شما جا گرفته است. اینا همه شرک به خدا هستند. حتی بین ما و شما در نزد دروازه ها ما نل کشال میکنیم، خرسندی در خانه میارن. از کجا خرسندی به خانه میارن؟ از دست یک آهن چی میآید آخر؟ یا در دست مثال کودکاتون، در گاورای کودکاتون، در بدنهای بعضی آدم کلان موره چشمی را میبینی، از چشم نگاه میکنن. اونا قدرت ندارن آخر. شما با اینا دیگر فریفته نشین. شما یگانه فقط از خداوند ببینید. هر ضرر زیانی که میآید فقط همون ذات میآرد. این موره چشمی چی از خودش آخر؟ با بعضی ملا شرم را کردم را چی آیتی میخواند میتد که برده در خانت کشال کن، البته از چشم شما را نگاه میدارد. از چشم شما را آیت های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس بخوانید، آیت الکرسی بخوانید، در وجود خود چکار کنید؟ دم کنید، ان شاء الله از کل آفات شما را اینا نگاه میکنند. آیت قرآن شفا است. با اینا هیچ وقت باور نکنید. در خانه یک برادر رفتیم، یک خار کلام بود.
یک خاری کلانی هست که امتا دروازه همون بری بالا دا کشا کردگی، این خرسندی میارد برای خانه. وقتی که خرسندی که بیارد، شما سوره اخلاص، سوره فاتحه میخونین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. پس شما چی هستین؟ ای پروردگارا، فقط من تو را بندگی میکنم و فقط از تو مدد طلب میکنم. مادام این آیت شما میخونین، پس وقتی که ناله، خاره، موره چشمی است، اینا را وقتی شما برای مثال حمایه خودتون استفاده میکنین، در کجا دیگر بندگی میشود؟ به اینا دیگر فریفته نشین، به اینا داده نشین. اینا از اسلام نیستند. السلام علیکم دامنای عزیز. میگویند که اگر دندان طلا کنی باید پیشکی طهارت سازی، یگان ضرر ندارد، درست است یا نه؟ دندان طلا را برای دندان طلا ماندن طهارت پیش و پسش شرط نیست. اگر ضرورت باشد جایز است. اگر ضرورت باشد جایز است. لیکن اگر برای زیب زینت باشد قطعاً حرام است. اگر برای زینت کنین، همین دندانهای سالمی که دارین همینا را مثال اره کنین، میده کنین، دندان کنین، این 100% حرام است. حتی در عبادت‌های شما چی است؟ کراهیت پیدا میکنند. لیکن اگر ضرورت باشد باکی ندارد. برای این طهارت پیش پس هیچ لازم نیست دیگر. دامنای عزیز، پدر و مادر من جدا شدند. ما با پدرم هستیم. او نمیخواهد که ما با مادرم واخوری کنیم. میگوید که اگر واخوری کنید عاق میکنم. ما با مادرم واخوری کردیم، او فهمید. ما را به خانه راه نمیدید. چیکار کنیم؟ اکنون عاقی که او پدر میکند عاق هم صورت دارد. در هر یک صورتی که فرزند متر عاق میکنم عاق نمیشه بچه. تو پیش مادرت نره، او مادری که او را زاید است، مادری که از پدر چندین برابر حقش بلند است، چرا پیش او نرود؟ رسول اکرم وقتی نزدش آمدن گفتن با کی خدمت کنیم؟ رسول الله چی گفتن؟ امک ثم امک ثم اباک. چرا 3 بار پیغمبر خدا نامی مادر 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 بعد پدر؟ چرا پیش مادر نرود؟ فرزندش است، حق دارد که پیش فرزند میرود، پیش مادرش میرود، رفته زیارت میکند. اگرچه عاق هم که کنی عاق نمیشود. عاق تو برای آن که فرزندت نماز نخواند، عاقش که مثال در راه خدا نباشد. این چی است که هر یک کاری ده که اسلام با او جانبدار باشد و تو زیدی او ببرای با عاق کنی، این عاق تو عاق ندارد، چی معنی هم ندارد. السلام علیکم دامنای عزیز. ما یک گروه طالب علمان همین شهر از شما خواهش میکنیم که به این سوال ما جواب صحیح گردانید. بعضی آدم‌ها یافت شدند که مولود نبی را بدعت میحسابند. شما چی میگویید؟ سوال دوم، بعد قرائت یگان آیتی از قرآن صدق الله العظیم گفته می شود، این را هم بدعت میگویند. به این چی میگویید؟ صدق الله العظیم گفتن چی جای بدعت است؟ بعد آیت خواندن همون انسانی که بدعت میگوید خود همین صدق الله العظیم میدوند که چی معنی دارد. آیت وقتی ما و شما میخونیم مثل که ما خواندم آیت و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله صدق الله العظیم، هیچ مصیبت به سر فرزند آدم نمی آید مگر که اجازت الهی نباشد. صدق الله العظیم، راست گفت از خدای بزرگ. چی جای بدعت است؟ این جای بدعتی ندارد، خود راست گفت است. یا صدق رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوییم، یا حدیث گفتیم راست گفت از پیغمبر خدا. این جای بدعت ندارد. لیکن در مسئله مولود بدعت بودنش اگرچه در زمان پیغمبر خدا نبودند، در زمان اصحابم که نبود، لیکن امروز برای ما بی‌نهایت ضرور است. اگر خالی از منکرات باشد، خالی از بزم بازی و خالی از آن حرام کرده های خدا باشد مولود، این باکی ندارد. آخه رسول اکرم وقتی سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی از پیغمبر خدا چی پرسیدند؟ مل ایمان، ایمان چیست؟ رسول الله چی گفتند؟ تطعم الطعام،
گفتن پیغمبر خدا که دادن طعام است. ای الاسلام خیر، کدام اسلام بهترین است؟ باز رسول الله چی گفتن؟ اطعام الطعام، باز دادن طعام است. پیغمبر خدا ایمان و اسلام به دادن طعام هم چی کردن؟ حواله کردن. حالا که مولود نبی دادن طعام است و شنیدن امر معروف و نهی از منکر است. چی جای مثال دیگر نامشروعی دارد؟ با که ندارد، بلکه فضل است. امروز خوش به حال او برادرایی که مثال یک موعظه را تشکیل میکنند و عالما را دعوت میکنند به گوش مردم سخن خدا و پیغمبر را میرسانند، این جای بدعت است. آیا بدعت نه تویای است که هیچ معنی ندارند؟ انا بدعت است. تویایی که اپا و خواهر و چد یک جور رقص بازی میکنند، انا بدعت است. این حرام است. بدعت هم نگو. مولود چی جای بدعتی دارد؟ در حالتی که سخن خدا به گوش همه مردم میرسد. امروز نه تلویزیون در دست ماست، نه رادیو، نه گازت. همین یک معرکه بعضی سبب میشود ما یک موعظه میکنیم، همیشه هم بدعت ببراریم. چیکار میکنیم بعد؟ السلام علیکم داملای عزیز. با ما فهمونید که آدمای هستند که 5 وقت نماز را با جماعت میخوانند لیکن پیوه مینوشند. اسلام اینها را چه حکم میکند؟ ما درباره اینها گپ زده بودیم. کسانی که عرق می نوشند، شخصانی که مثال پیوه می نوشند، چیزی که نباشد مسکننده باشد، اینا حرام هستند. خداوند در قرآن میگوید انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. خدای شما بر شما میگوید بدرستین که عرق، قماربازی، فالبینی، بت پرستی، پیش هیکل رفتن، اینا رجسم، اینا پلید هستند. من عمل شیطان، عملهای شیطانی هستند. فاجتنبوه لعلکم تفلحون. اگر شما از این چیزها دوری بجویید از خدای خود نجات میابید. و عبادتهایی که شما در عبادت هم میکنین باز در برابرش حرام خوری میکنین. حدیثی از پیغمبر خدا یادم آمد که رسول پیغمبر خدا چی گفتن؟ اگر شما چنان نماز بخوانید حتی از خواندن نماز میانهای شما خم شود، چنان روزه بگیرین که حتی از روزه بسیار گرفتن شما مثل زیواری باریک شین، تاری زیواری باریک شین، خداوند از شما این نماز و این روزه را قبول نمیکند تا وقتی که شما پرهیز نداشته باشین. تا وقتی شما پرهیزکار از حرام کردهای خدا نداشته باشین، این نمازهای شما در نزد خدا قبول نمیشه. نماز میخواند زنا میکند، نماز میخواند عرق مینوشد، نماز میخواند موسیقی مینمازد، نماز میخواند رقص بازی میکند. این چگونه نماز است؟ نمازی که تو از این کارها که من نکرد، این در نزد خدا نمازی تو نماز نمیشه. نماز همون نمازی هست که تو از تمام جمعی کارهای بد راه میگیرد، منت میکند. داملای عزیز، در محله ما یک آدم ختم خوجه را نادرست برآورده است. ختم درسته یا نه نادرست؟ همین رو بر ما فهمونید. ختم خوجه نه فرض نه واجب. خدا رحمت کند بابای ملا شریف در همین شهر شما زندگی میکرد، در ما هم استاد است. هم داملای ختم کرده بودن، هم داملا بودن. حضرت میگفتن که در بین همین مردم ما بجز خواندن تبارک همون هم یک عالم بخواند، دیگر هیچ ختم جایز نمیشود. زیرا این مردم عامی است. این مردم سوره ها را خوب گذراندگی نیستند، سوره ها را خواندگی نیستند، میخوانند، غلط است. از این خاطر بهترین شمین است که یک جوان است یا پیرانسال است، کسی نباشد سوره قرآن گذراندگی باشد، آمده می تبارک بخواند، با 3 بار سوره اخلاص در حق ارواح همون بخشد، بس از کفایت کننده است. لیکن ما و شما وقتی ختم خوجه را دست میزنیم باید که تمام ما آدمایی که ختم خوجه میکنن همان سوره های علم نشره و سوره اخلاص همونها را گذراندگی باشند و همونها را بدانند. بهترینش همین است که یک طالب علم یک کسی باشد که همون سوره قرآن هم میدانستگی باشد، تبارک است، یاسین است، برده یک بار بخواند، بس از کفایت میکند. و باز یک راه خوبیش همین است که قریب برای ختم خوجه چند نفر آدم لازم است
امروز مردم بیچاره خشاق است. 6-7 نفری که میبریم مثال در همون پنجشنبگی است، با کدام خیر خدایی نباشد اشتراک کردن همون صف آدم کمتر باشد، هم سبکی برامون خانه‌دار می شود، هم سوره قرآن درست خوانده می شود. این بهترین است. میبخشید ناملای عزیز، همین سوال من در جواب گردانید. دجال چیست معنایش؟ که مرا یک بچه دجال میگوید. دجال این بسیار نامی بد است و دجال خودش کافر است. این یکی از نشانه های ساعت است، یعنی قیامت است که دجال میبراید، مردم گمراه میکند. یک برادر دجال گفتند یا یگان لقب دیگر ماندن، خداوند در قرآن به شما خبر میدهد ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان و من لم یتب فاولئک هم الظالمون. خدای شما به شما میگوید هر وقتایی که اگر یک برادر شما نمازخوان باشد، مؤمن باشد، مسلمان باشد، در او لقب نمانید، زیرا اینکه بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، آدمی که ایماندار است، آدمی که از خدا میترسد، این بدترین نام است برای آدم ایماندار. وقتی او را تو دجال میگوید یا یگان لقب دیگر میمانی بر او. اگر شما میگید خداوند با همین گناه خود توبه نکنید، شما از گروه ظالمان هستید. یکدیگر لقب نمانید، یکدیگر نام شو بگیرید، فریاد بزنید. السلام علیکم. داملای محترم، ناخون دست و پای و موی سر را در تگ پای پرتافتن ممکن یا نه؟ بعضی آدمان نافهم میگویند که درست است. همین را میفهمونید. التماس داملای عزیز. البته این چیزایی هستند که از وجود آدم هر چیزی که جدا می شود، اینا را ما و شما زیر خاک کردنش سنت است. در زیر خاک بمانیم، از وی که در قد راه می پرتاییم، خواه ناخون است، خواه مثال موی سر است، خواه موی کدام جانبی که نباشد، اگر اینا را زیر خاک اگر ما و شما دفن کنیم، این بهتر است از این که ما و شما در قد راه می پرتاییم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملای محترم. ما در محلمون مسجدی داریم که 5 وقت نماز رو در آنجا میگذاریم. همه‌مان بچه های جوان هستیم، اما کلانسالهان یگان تعشم به مسجد نمی آیند. آنها میگویند که مولای شما کودک بسیار در مسجد جمع کرده است، گفته از ما جوانان نفرت میکند. از شما داملای محترم خواهش داریم که نسبت این مسئله روشنی اندازید و حقیقتش را بر ما گویید که آنها حقا یا ما. باز یک مولای کلانسال در گذرمان هست که تماما به مسجد و نماز جماعت نمی آید، ولی در توی معرکه ها برآمده حافظی میکند. از شما خواهش داریم که نسبت این کردار این مولایمان به ما حقیقتش را فهمونید. بعضی آدمان میگویند که این خیل مولا را از عقیبش نماز خواندن درست نیست و در وقت مردنش زبان او را باز دارد که کلمه طیبه را نتواند گفته. این یگان حقیقت دارد یا نه؟ از شما خواهش داریم که ما را با پررگی فهمونید. با احترام، یک گروه جوانان حقیقت جوی و مخلصان اشدی شما. خدای مهربان نگهبان شما باشد. در مسئله پیش در آمدن، گفته بودیم که رسول اکرم گفته بودند 3 طایفه هست که لعنت خدا بر اونها هست، که یک تای اون کی بود؟ من اما قوم و هم له کارهون. یک کسی هست که ملا امامتی میکند در صورتی که مردم از او راضی نیست. مردم با چی گونه راضی نیست؟ مثل که کردارای ناخوب دارد. لکن چیکار کنیم که زمانه همچنان انسان آورده است در منبر جا کرده است. اگر همچنان انسان اگر امامتی میکند یا ملاگی میکند یا واعظی میکند، البته لعنت خدا بر او میرسد. والاولا بالامامه اعلم بالسنه ثم الاقرا ثم الاورع. عبارهای مختصری ما و شما چی میگوید؟ میگوید کسی حق امامتی دارد که اولا عالمی به سنت باشد، از مسئله و مسائل درکدار باشد، از حرام و حلال خداوند آگاه باشد، به سوی حرام کرده های خدا میل نداشته باشد، انسان یعنی پاکیزه باشد، پرهیز داشته باشد. اون کس حق امامتی دارد. لکن در حق اون جوانهایی که به مسجد می آیند، البته
بسیاری کلانسال‌هایی هست که در این مسئله زید هستند. وقتی می‌بینند جوانای خرد به مسجد میآیند نافار میشوند، حالان که پیغمبر خدا به ما و شما وصیت کردگی هستند که شما دست‌های کودکاتون گرفته به مسجد برین تا که اونا آموخته شوند، تا که اونا انبوه مسلمان‌ها را ببینند، تا که مثال دل و وجود اونها به یک ایمان و به مسجد عادت کنند. این یگان جای زلال ندارد. کودک در مسجد آمدن افتخار است. آخه برای چی منشان کنیم؟ برعکس ما و شما تیزک کنیم، برعکس ما و شما دل اونها را باز چکار کنیم؟ پرتر بسازیم، تبلیغ خوبشان کنیم تا که تمامشان آمده در مسجد بخوانند. و اون کلانسال‌هایی که به مسجد نمی آیند خیلی اینا حالشان به خدای خودشان حواله. می آیند نمی آیند، کسی که البته می آید ثواب می گیرد. رسول اکرم میگه اذا رأیتم الرجل یعتاد المسجد فاشهدوا له بالایمان. وقتی شما میبینید که یک برادر در مسجد حرکت دارد، خواه برای ساختمانش است، خواه برای 5 وقت نمازی با جماعت است، شما گواه باشید که او کس ایماندار است. آدم ایماندار مسجد می آید. السلام علیکم دامله عزیز و مهربان. من از شما خواهش میکنم که به سوال من پرره جواب گردونید. من زن هستم. مرا پیرم 1 هفته سبق داد و او را پدرش دیگر اجازت نداد. من خودم خواندم و حاضر کتاب قرآن را میخوانم. آیا این روا هست یا نه؟ من خواندن را دوام بدهم. البته خواهر عزیز، خواندن دوام دادن در کار است. هیچ وقت از خواندن طلب علم در گردن مرد و زن فرض است. خواه پیر است، خواه جوان است، در گردن همه ما و شما طلب کردن علم فرض است. باید که ما و شما البته به البته علم طلب کنیم. یعنی یک مقدار خوانده باشیم و پس از پیش خود دوام دادن بگیریم، این ناجایز می شود. همه حرف قرآن، همه آیات قرآن باید که از پیش استاد بگذرانیم، باید که طبق تجوید قرآن بگذرانیم. بعد ما و شما حق داریم که قرآن در هر جا که باشد خواندن بگیریم. هیچ وقت از تعلیم علم باز نیستیم. سراغ کنیم در کجایی که اگر یک شخص تعلیم دادگی است البته رفته درس بگیریم. السلام علیکم داملای عزیز. آیا شراب را نوشیده به مسجد آمدن جایز است؟ آدمی شراب نوش ایمان ندارد. آخه ما با شما گفته بودیم آدمی که شراب گفته مقصد همین عرق است. شراب گفته تمام همین نوشاکیار هم شراب میگن، لیکن مقصد ما همین عرقی که می نوشن که خداوند و جمعیت ما و شما از او بیزار است. همین در نظر دارم که انسانی که عرق نوشید ما برای شما این صحبت کرده بودیم که ایمان ندارد. برای آمدن مسجد چی معنی دارد آخه؟ حتی حدیث پیغمبری خدا بود من زنا او شرب الخمر نزع منه الایمان کما یخلع انسان قمیصه من رأسی. رسول اکرم گفته است کسی زنا میکند یا عرق مینوشد ایمان از وجود او گرفته میشود. مثل چی؟ مثل که انسان لباس خودش از بدنش بدر میکند بیره میگذارد، مثل همه ایمان از وجودش دور کردگی است. برای او مثال نماز جنازه و برای او نماز 5 وقته و برای او مثال مسجد آمدن چی معنی دارد؟ السلام علیکم داملای عزیز. جنگ داختن سگها درست است یا نه؟ و ما پرتر فهمونید. جنگ داختن سگها حرام است. در اسلام حرام است جنگ داختن سگها. حتی نظر کننده هم مثل کننده است. کسی که نظر میکند، کسی در همون مجلس اشتراک میکند مثل همون کننده ها است. اونا که روسیا هستند لیکن تماشا کننده هم مثل همون میشود. بین پیغمبر خدا حتی میگوید که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا یجلس علی مائده یشرب علیها الخمر. بین حتی در دسترخوانی که عرق است شما در همون دسترخوان ننشینید، اگرچه خانه شما هم نباشد. اگر شما یک جا مهمانی میرین میبینید که در دسترخوان عرق است، شما پس بگردین، در اون خانه داخل نشین، زیرا که اونجا حرام کرده خدا هست. وقتی شما میبینید یک حلقه مردم جمع شده سگ جنگ میدازند و در اونجا پول میمونن، باز این قمار میشود. باز قمار، باز آیت خوانده میسیر گفته قمار بازی را میگن، این مثل قمار میشد، حرام است. اینا عملای شیطانی هستند.
بعضی برادرها را با گوش ما صداشون میآید $100 $200 $500 در همین جنگ باز میمونند. حیف بر همون مال و دولتی که خدا بر همین خیل جوانها میتشه. انشاءالله باوری دارم، باوری نه، حتی حدیثای پیغمبر خدا هست که این مال در دست او برادر دراز نمیروه. وقتی که در این راه ناحق چکارش میکنه، صرفش میکنه. حاصل دنیا چی باشد ای امین؟ 9 گزی کرباس با 3 گز زمین. آنچه دادی در ره حق آن توست، آنچه میماند بلای جان توست. آنچه در راه حق میتی انا همون چی است؟ از آن ته هست. تو در راه حق صرفش کناخی. زر و نعمت اکنون بده کان توست، که بعد از تو بیرون ز فرمان توست. با دنیا توانی عقبا خری، بخر جان عزیز ورنه حسرت خوری. سعدی میگوید در همین دنیا آخرت بخرین با واسطه خیر احسانتان. او $100 $200 در 1000 آدمی گشنه و تشنه است که اونا در تقسیمش که 1000 بار برای فایده دارد. استاد عزیز، درود و رحمت بی پایان بر شما. من مخلص دائمی این مسجد شما علاوه خصوص از شما هستم. من از شما بسیار چیزها را از جمعه و مولدها آموختم. استاد من هستید. شما مولای ما نیست، مولای خوب است، لیکن با مردم معامله خوب ندارد، خاکساری ندارد. آیا در این موضوع چی میگویید؟ این برادر سوال کرده است که یک داملای دارند، لیکن داملاشون خاکسار نیست. داملاشون ممکن که یگان آدمی کمتر بلند هوا باشد. گفتن آیا در این مسئله چی از خداوند، از قرآن، از احادیث پیغمبر چی میگوید؟ پیغمبر خدا میگوید که یقول الله، خداوند چی میگوید؟ الکبریاء ردائی والعظمت ازاری. همین کبر کردن، بلند هوایی کردن، خداوند میگوید حق من است. بزرگی باشد ایزار من است. فمن ناضعنی واحدا منهما، اگر کسی در یک بگیم تکبری و بلند هوایی و اگر در یک از این صفتهای من خداوند گفت است اگر چنگ میزند، چیکارش میکنم؟ القیته فی النار ولا ابالی. او کسا سرنگون در آتش دوزخ میپرتم، باکی ندارم. برای کسی که در دنیا سربلندی میکند، تکبری میکند، مردم نمیشمارد، یعنی خاکساری نمیکند، اینا پسند خداوند و پسند پیغمبر خدا نیستند. انسان باید که البته خاکسار باشد. هرچی علم هم باشد، هرچی دولت هم باشد، هرچی باشد نباشد، باید که انسان چکار کرده باشد؟ مثل سعدی میگوید ز خاک آفریدت خداوند پاک، پس ای بنده افتادگی کن چه خاک. چرا ای بنده خدا از خاک آفریده تو، پس ای بنده افتادگی کن چه خاک. حریص و جهانسوز و سرکش مباش، حریص و جهانسوز و سرکش مباش. ز خاک آفریده چو آتش مباش. تو حریص و جهانسوز و سربلندی نکن، مثل که از خاک آفریدود مثل آتش نباش. آتش علنگه دارد. چنان سرفرازی نمود این کمی، از آن دیو کردن از این آدمی. اگر وقتی آتش خدا خلق کرد، وقتی دید که بسیار بلند هوایی هست، از او شیطان خدا خلق کرده. وقتی خاک دید که بسیار یک چیزی پست است، از این فرزند آدم خلق کرد. باید انسان البته خاکسار باشد. در هر حالت نباشیم، چی وظیفه داشته باشیم، چی منصب داشته باشیم، چی صورتی خوب داشته باشیم، چی خانه زیبا داشته باشیم، فراموش نکنیم که ما و شما انسان هستیم. السلام علیکم داملای عزیز. از شما خواهش و التماس دارم که به سوال من جواب گردانید. در وقت نماز خواندن چشم را پوشیدن جایز است یا نه؟ نه، چشم پوشیدن در حالت نماز جایز نیست. خواه در حالت سجده باشین، خواه در حالت رکوع باشین، خواه در حالت قیام باشین، در کدام صورتی که باشین باید چشمهای شما گشاده باشد. همه صورت، خواه در زمین سجده کردن هم باید که همین نظر به پشت همین بنیتان کنین، چشمهای شما گشاده باشد.
چشم پوشیدن کراهیت دارد، هیچ وقت چشم نپوشین. السلام علیکم. دامنای شیرین سخن درباره توی کردن درست یا نادرست با یک طریق خوب به ما میفهموندین. انشاءالله جمعه دیگر توی امام اعظم، توی ابو حنیفه را با همسرش چگونه توی کردن کنیم مقایسه میکنیم که آیا به همین توی های ما و شما مانند بود یا نه. البته توی در اسلام غلط نیست، توی کردن هیچی باکی ندارد، توی کنین. لیکن مادامی که شما نام مسلمانی دارین، شما وقتی مسلمان که باشین باید از حرام کرده های خدا دور باشین. آخه در توی آن چیزایی که ناجایز است مثل امروز رقص و بازی به طریق اولا حرام است، یا اینکه در بالای مثال دسترخواناتون تمام چیزای حرامی که میبرارین اینا حرام هستند، اینا خود اسراف هستند، حرام هستند، اینا برای ما و شما جایز نیست کردنش. طریق خوبش همین است، طریق خوبش همین است که یک نماینده از دین یک عالم است، یک پیشوا بیار برای مردم کم پند موعظه کند، این بهترین برای تو است. این جهاد است در راه خدا. چگونه ای که امروز مردم غرب جهاد که هستند ضد دین اسلام مثل که چیکار کرده هستند، توی رقص و بازی و زنا و همه چیز برای ما و شما فاش کردن و در تلویزیون ما و شما نمایش میتن. ما و شما هم جهاد ما همین است که البته این حرام کرده های اونها را قبول نکنیم، اونها را به جانب خودشان بگردانیم، این از جانب ما و شما هم جهاد میشه. اگر به طریق موعظه هم که اجازت ندادن به همو زدن پا و به همو خواهرت قطعی یک بچه دیگر ارارش کردن بگذرانش، این هم برای تو افتخار است. السلام علیکم دامنای عزیز. برای 7 و 40 سری سال به ما میفهموندید. 7 40 سری سال اینا در یگان حدیث پیغمبر خدا آمدگی نیستند. اگرچه از اولادای پیغمبر خدا بسیاری ذاتها گذشتند، شهید شدند، لیکن در یگان حدیث نیامده است که اونها رفتن در اونجا 7 کرده باشند، 40 کرده باشند، یا سال کرده باشند، یا 6 ماه کرده باشند. اینا از اسلام نیستند. فقط اسلام ما و شما به خیر احسان ما و شما را دعوت میکند، همین هم شرایط داشته باشید. کدام روزی که دستی ما و شما میرسد برای روح ارواح ما و شما همون روز رخصت است. جدا نکنین. حتی صاحب خلاصه، کتاب خلاصه کتاب مذهبی است، کتاب خلاصه کتاب مذهبی است، پیرو ابو حنیفه است، صاحب ابو حنیفه در مذهب دارد. همون صاحب خلاصه هم چی میگه؟ کسی که اگر معرکه میکند به نام 40 به نام 7 به نام سال، همون معرکش مکروه است، نام نگذارد. میگد فقط بگد در راه خدا هست، برای روحانیت است، فقط با دستش برسد. او روز در مسجد که داملا خانمراد همه علما جمع شده بودن، طبق همین فاتحه گپ زده بودن، همین فاتحه‌ای که امروز ما و شما میکنیم. آخه همین فاتحه در کدام آیت حدیث ما و شما است؟ اگر مسلمان باشیم آخه از فاتحه از توی دوازبین شده است، از فاتحه یک توی دیم شدگی است در ما و شما. اینا تماما برای ما و شما جایز نیست. بعد ما و شما یک مطل داریم، بعد این مردای ما و شما بعد میان ما و شما را میکنه گفته و با دیگر جای ما و شما را میدرانه گفته، ما و شما هر خیل مطلا میکنیم. نه، به عقلی ما و شما خیل. شما یک پیشوا را گوش نکنین، شما به قرآن به حدیث گوش ناندازین، البته میان شما کنده میشود. این خراجات های به معنی شما را البته قشاق کردگی است. در فاتحه هم آزر بزم و موزیکه و رقص بازی است، در فاتحه هم 7-8 زل خراب میکنن. این در کجا است؟ اینا را بتونین قدرت داشته باشین، مردک باشین، پیش رم زن تبگیر تمام کار بسته میشود. نمان همون زن تا نمان که فاتحه کنه تمام میشود کار درست. اگر غیرت داشته باشی، نیکی نداشته باشی، مرحمت میانت میکند، پاد میشکند، چه میدونی اونمو زنت. السلام علیکم. دخترها از سن 7 سالگی به مکتب سری لوچ میروند، گناه است؟ السلام علیکم داملای عزیز. تاقی یا سرپوش در نماز مسئله مهم است یا نه؟ البته دخترها به مکتب رفتن سری لوچ گناه است.
خداوند بر شما ندا میکند به سوی پیغمبرش یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين و کان الله غفور رحیم. ای محمد اول زنهای خود و دخترهای خود بعدا به تمام زنهای امتت برسان که بالای سرشان چیز پرت آید. یعنی مقصد از روی مال است که سرهای خودشان پوشانند، لوچ نکنند، تا که دانسته شوند که این زنها زنهای آزاد هستند. ببین امروز اگر زنی که سطر داشته باشد، زنی که سرش پوشیده باشد، همون بچهای افلاس نمیتونند که به سوی اونها یگان سخن پرت آیند. هر بچه‌ای که گپ میتد همون زن همون دختری گپ میتد که یعنی روی مال ندارد، پیشی برای کشاده دارد. البته گناه است. فکر میکنم که هیچگاه البته همون معلم هایی که در مکتب هم هستند مجبور نمیکنن همون دخترهای ما و شما را که سرشون الوچ کنن، زیرا اونا هم دعوا دارن که مسلمان هستیم. حتی که اگر شما گوش کرده باشین در تتارستان، در قزان تمام مردمش به سوی همان سردار همون پرزیدنتش مراجعت کردند که ما در پاسپورت صورت سر هیچ قطعی صورت نمیگیریم. مردم همون پرزیدنت همون قزان چیکار کرد؟ همین دادی مردمش در رسید قبول کرد، همین قانون به جا گذارانید که در پاسپورت با سر هیچ صورت نگیرن. ما هم حق داریم که مرحمت دعوا کنیم یا که مثال یک پیشنهاد کنیم، کدام مرد است زن است کدامید که مثال میتونیم پیشنهاد کنیم. اگر همین انشاءالله باوری دارم که میگذره، هیچ کس ما و شما را برای آن چیزی که اسلام ما و شما طلب میکند نمیکشد. آخر السلام علیکم داملای شیرین سخن، من مخلص دیرینه شما هستم. آیا زنی که شوهر دارد و شوهرش کار نمیکند درست است که در بازار نشیند؟ دویم سوال، آیا شوهری که قسم خورد که زنم طلاق خانم حرام، زنش 3 طلاق، زندگیش درست است یا نه؟ یعنی مردی که اگر قسم بخورد که زنم طلاق خانم حرام، اگر دروغ گفته باشد البته به البته زنش طلاق است، خانش حرام است. لیکن شما فراموش نکنید که این قسم ها قسم نیست در اسلام. شما به زن طلاق و به حضرت امیر جان و به حضرت سلطان قسم نخورید، زیرا که اینها شرک به خدا هستند. آخه قسم به خدا است فقط. والله بالله تالله قسم به خدا بخورین تمام. دیگر بر یگان چیزی دنیای شما قسم نخورین که شما در قسم خوردگیتون اگر با 3 روز روزه نگیرین در نزد خدا گناهگار هستین. اگر تو بگوی حضرت امیر جان بزنم، اگر چی گپی راستم بگوی 3 روز روزه نگیری تو در نزد خدا گناه کبیره کردگی. شما قسم نخورین. اینا یا زدم نمیتونن ما و شما را، اینا هم بنده هستن. یا نان بزنم شیر بزنم، اینا قسم خوردن آدم گناهگار میشه. هیچگاه به اینا اولا قسم نخورین. وقتی کسی آدمی قسم خورد که زنم طلاق خانم حرام، البته خانش حرام میشود، زنش طلاق میشود. و زنی که البته در بازار می نشیند شوهرش کار نکند، اگر شوهرش عذر داشته باشد، شوهرش مثال یگان معیوب باشد، یعنی هم حواله به سوی اگر همون زنش باشد، زن میتواند در بازار نشیند به صورتی که همون سطر اسلامی را به جا بیارد. اگر لباسش لباس اسلامی باشد، اگر لباسش طبق گفته قرآن و حدیث پیغمبر خدا باشد، باکی ندارد. زن معنای را ندارد که باید که حتمی در خانه نشیند. میلش امروز زنها میتونن که بیرون بازار است، مثال از برای یگان روزگارش یگان کاری میبراید، مثال با بیرون براید، در حالتی که همراهش یگان محرمش باشد، یا اینکه لباسش چیکار کرده باشد، لباس اسلامی باشد، مرحمت از خانه بیرون شود، باکی ندارد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا ثواب و ثمره این سوال و جوابهایی که از جانب این برادرها شد که سبب نگاه کردن چند کتابها برای ما هم شد،
خدایا اینها را در نامه اعمال همه این بندگانت کتابت بفرما و خدایا محبت خودت، پیغمبر ایمان و اسلام تا در دل همه ما بندگانت باز هم زیادتر جایگیر بساز. خدایا گذشتگانی که داریم همش رحمت مغفرت بسازد و در دل ما و شما محبت خودش، محبت پیغمبرش، محبت قرآنش خداوند جایگیر بسازد. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتك یا ارحم الراحمین.